اصلا هیچیش نشده. به این راحتی نمیمیره. من همه چیو میدونم. میخواد بهونه بیاره که کار نکنه. تبریک میگم. برای چی؟ همسر شما بارداره. شما دارید پدر میشی. چی؟ احمد، دکتر چی داره میگه؟ ببین داره میگه من مادر بزرگ میشم. خانم لطف کنید با من بیایید، میخوام داروهاتونو بدم. حتما. من برمیگردم. برو. برم ببینم چی میگه. باشه. آره دخترم، خبر خوب اینه که تو داری عمه میشی. مبارکه. آره بیا سریع بیا منتظریم. خب دخترم برو توی اتاقت استراحت کن، من یه چیزی برای خوردن برات میارم. نه عمه شما بشینید، من خودم میارم. دخترم بعد از این دست به هیچ چی نمیزنی، فقط باید استراحت کنی و وقتی رستورانم میری هیچ وسیله سنگینی رو بلند نمی کنی. فهمیدی؟ برو تو اتاقت استراحت کن، من برات یه چیزی میارم. چشم. تو خوشحال نیستی؟ احمد دیگه بذار با مامان بابام حرف بزنه. پسر به دنیا میاد، حالا میبینی اسمشو پیمان احمد میذارم. از چی اینقدر خوشحال شدید ها؟ مگه چه مدرکی دارید که این بچه مال من؟ پیش اون آدمی که میرفت شاید مال اون باشه. اصلا نیازی نیست که دور و برش مثل پروانه بچه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.